راز موفقیت تو بازار کریپتو اینه که اون چیزی که الان داره اتفاق میفته رو نادیده بگیری و بری سراغ آینده بازار و از خودت بپرسی چی ممکنه پیش بیاد. در حال حاضر هم همه توجه ها روی سولاناست، چون رئیس جمهور ترامپ خودش اومده در واقع یک میم کوین تو این بستر ساخته و برای همین اون چیزی که در آینده میاد برای ما توجهمون رو به سمت سویی میچرخونه که توسط یکی از پسران ترامپ هم نگهداری میشه. از مراسم تحلیف ترامپ حمایت کرده و همچنین برنامه‌های بزرگی برای سال 2025 داره و این باعث میشه که ما بخوایم که توی این ویدیو بریم سراغش رو بررسی کنیم، ببینیم چه پروژه‌ای داره و چه کارهایی انجام داده و چه برنامه‌هایی داره و بررسی کنیم که قیمت سویی میتونه توی این چرخه جدید تا چه قیمتی بارو بده. اینجا کانال کریپتو لافتوه و این ویدیویی که نمیتونی از دستش بدی. خب مثل همیشه اول میخوام بهتون این رو بگم که این یک ویدیوی مشاوره مالی نیست و صرفاً خوشم رو سوی یکی از اون ارزهای درجه یک بازاره که چون سیستم قوی داره کلی داره پیشرفت میکنه و خیلی اتفاقات جدیدی براش توی همین چند ماه گذشته افتاده. مثلا توی صنعت بازی سویی شروع به راه اندازی دستگاه‌های بازی خودش کرده که هم از بازی‌های وب 2 و هم وب 3 پشتیبانی میکنه. راه اندازی بازی اولین گام توی استراتژی‌های جدیدیه که سویی بهشون اشاره کرده که بخواد که توی این چرخه به وسیله‌اش دسترسی پیدا کنه به یک حجم سرمایه زیادی و اون سرمایه لازم برای خودش رو پر کنه که بخواد که قیمتش تصاعدی به سمت بالا افزایش پیدا کنه. مورد بعد پلن‌های سویی برای افزایش کل صنعت بلاکچین فعلیشه و مورد سوم هم حمایت از موارد استفاده تجاری هستش که این پلتفرم داره. این سه تا حوزه‌ای که بهت گفتم و که الان می‌خوایم بریم سر وقتش پشت سر هم نیستن، اما چیزی که معلومه اینه که سویی یه قدم برداشته که توی صنعت بازی‌ها خیلی قوی بشه و یکی دیگه از اون چیزایی که به تازگی توی چند ماه گذشته روی پلتفرم سویی راه افتاده این هستش که سویی میخواد که یک پل بومی برای خودش ایجاد کنه. که برای اطلاعاتون بگم که سویی برای اینکه بتونه بیاد با سولانا رقابت کنه اومده یه ساختار قوی برای خودش از جهت فنی ایجاد کرده که شامل خب یک پل و چرخه پیشرفته عملکرد دیتا هست و حتی برای خودش یک راهکار ذخیره‌سازی هم به نام ولروس ایجاد کرده که برگه سفیدش هم منتشر شده و شبکه آزمایشیش از ماه اکتبر راه اندازی شده و انتظار میره که شبکه اصلی اون هم توی امسال لانچ بشه. که خب به زبون ساده یعنی این که سویی اون تکنولوژی قوی رو برای خودش در حد بالاترین تکنولوژی که تو بازار هستش که الان سولانا داره ایجاد کرده که بتونه خوب باهاش رقابت کنه. یکی دیگه از اون چیزهایی که توی این چند وقت گذشته سویی روش کار کرده یه حالت دراپ باکس و ای دراپ هستش که توی همین مدت تونسته 60,000 کاربر به دست بیاره و بهشون ایردراپ بده که این تحولات جدید برای سویی که به واسطه حضور ترامپ و سرمایه‌گذاری اون رو برای همین میتونه خیلی به این سیستم ایردراپی سویی کمک کنه و کارآمد بشه. چرا که با اومدن ترامپ اون مشکلات نظارتی قرار هستش که حل بشه و این باعث میشه که قوانینی که توی آمریکا یک کوچولو مخالف استفاده از ایردراپ ها هستند رو رفع کنه و میتونه براش از این جهت بهتر بشه. از چیزهای دیگه ای که روی سویی اتفاق افتاده لانچ شدن USDC به عنوان یک ارز بومی روی سویی هست که میتونه یه سیستمی باشه برای نقل و انتقال راحت USDC روی شبکه بلاکچینش که این میتونه خیلی مثبت باشه، چون کلا یکی از فواید کلیدی سویی همین موارد هستش و اضافه شدن USDC بهش میتونه که خیلی بهتر از ساختار سویی استفاده کنه. خب اگه تا اینجا از ویدیو لذت بردید حتما دکمه لایک رو بزنید تا ما رو مطلع کنید و ما رو دنبال کنید تا ویدیوهای ما رو از دست ندید. توی ماه نوامبر هم یه سری اتفاقات جالب برای سویی افتاد که میتونه یک پتانسیل ایجاد شدن اثبات‌های ETF برای سویی باشه که این میتونه خیلی مهم باشه، چون اثبات‌های ETF یعنی اینکه یه جایی بیاد و کمک کنه که خیلی زیاد پول به یک پروژه‌ای تزریق بشه و همین برای اطلاع باعث شد که بیت کوین تو سال گذشته این همه رشد کنه. و این اتفاقی که برای سویی افتاد شامل این میشه که استیبل کوین FTUSD روی سویی راه اندازی شد که این استیبل کوین به نظر میرسه که وابسته به بایننس هست و تا قبل از اون فقط روی سیستم اتریوم و بایننس در دسترس بود و قابلیت استیک کردن بیت کوین توی یه همکاری با سویی رو به وجود آورده. و مورد بعدی که میتونه از این هم مهمتر باشه این خبر هستش که کیف پول فانتوم هم از سویی
پشتیبانی میکنن که خیلی خبر بزرگیه توی بازار کریپتو. البته هنوز به صورت عملی لانچ نشده، یعنی از اون خبراست که الان گفته میشه و باید ببینیم که بعدن که به وجود میاد چه تأثیری میذاره. ولی برای اینکه یه سریاتون شاید ندونید، کیف پول فانتوم کیف پول شماره 1 در بلاکچین سولاناست و به سرعت در حال تبدیل شدن به محبوب ترین کیف پول کریپتو هستش و ظاهرا 7 میلیون هم کاربر فعال داره و ماهانه دارن ازش استفاده میکنن و در ماه نوامبر هم در همه پلی استورها حتی از اپلیکیشن کوین بیس هم پیشی گرفته. ادغام فانتوم با سویی به این معناست که تعامل مردم با سویی به مراتب آسان‌تر میشه. این در عین حال اینو به ما میرسونه که سویی میتونه به نوعی تا حدی خطرناک شه که میتونه که به یک رقیب خیلی جدی برای سولانا تبدیل بشه و اینکه این دوتا به معنای واقعی توی یک کیف پول برای کاربرها رقابت ایجاد میکنن میتونه حاکی از همین عنوان باشه. یکی دیگه از تغییرات قابل توجه برای سویی هم تغییر مدیر عامل اون هستش که آقای کوین بون اومده و این سمت رو به عهده گرفته که خب یک فرد خیلی مبتکر و خلاق هست توی زمینه ایردراپ ها و کلا نشون میده که این تغییر میتونه که به عنوان کاتالیزور برای سویی عمل کنه و خیلی قضیه رو برای مخاطب‌های سویی جذاب کنه که این میتونه خیلی قضیه مهمی باشه برای ما هم که روی این ارزها از توی ایران مبادله میکنیم. و اما برای قیمت سویی چه اتفاقی افتاده؟ خب همینطوری که میدونید توی چند ماه گذشته قیمتش همینجوری بالا و بالاتر رفته و از خیلی از انتظارات هم فراتر رفت و این افزایش قیمت همزمان بوده با انتصاب مدیر عامل جدیدش جناب آقای کوین. گویا نهنگ ها میدونن که با وجود کوین که یک فرد خبره است میتونن انتظار داشته باشن که سویی خوش بدرخشه در طولانی مدت و نهنگا اومدن همینجوری پول بیشتری توش سرمایه گذاری کردن و با وجود اینکه تقریبا تعداد کیف پولهای سویی رشد آنچنانی نداشته اما رشد قیمتش خیلی بیشتر بود که این نشون میده که همون کیف پولایی که بودن و همون نهنگ‌ها محرک اصلی رالی قیمت بودن. یکی از دلایل دیگه‌ای که میتونه باعث این رشد قیمتی که ما اینجا شاهدش هستیم باشه این سیستم قرضگیری هستش که سویی توی خودش به وجود آورده و یه فرصتی بوده برای نهنگ‌ها که از خود سویی پول قرض بگیرن و باهاش بازم سویی بخرن و این باعث شده که قیمت سویی رو بخواد که خیلی بالا ببره. البته شاید خیلی روش سالمی برای افزایش قیمت نباشه ها و ممکنه قیمت دیگه بالاتر از 6 دلار و 40 سنت نره، اما اگر خرده فروش ها بیشتر به سمت سویی بیان طبق همون انگیزه هایی که تا الان بهتون توضیح دادم ممکنه که قیمت سویی حتی تا 10 دلار هم بالا بکشه که میتونه این در کوتاه مدت عدد خوبی باشه برای قیمت سویی، چون یک صرف ذهنی معقولی هست بین کلا شبکه فعال افراد کریپتویی که توی سویی یک صرف ذهنی مشترک دارن همشون، اون هم 10 دلاره، یعنی یک تارگت مورد انتظار میتونه باشه برای سویی. البته در بلند مدت ما انتظار داریم که قیمت سویی به یه چیزی بین 20 تا 25 دلار هم بتونه برسه در بلند مدت و اونم به خاطر اینه که ما فکر میکنیم سویی روش فصلی افزایش قیمتش مثل یه سیکل قبلتر سولاناست. یعنی چجوری سولانا تو سال 2021 به مارکت کپ 90 بیلیون دلاری دست پیدا کرد، ما هم انتظار داریم که سویی تو سال 2025 توی یه چرخه بعدتر از سولانا این بار به مارکت کپ 80 بیلیون دلاری خودش برسه و اون موقع قیمتش یه چیزی بین 20 تا 24 دلار میشه. البته احتمال اینکه سویی بخواد قیمتش خیلی بالاتر از اینها هم بره هست، یعنی شاید باورتون نشه، ولی به خاطر این احتمال هستش که سویی یک عضو بازاری هستش که هنوز رشد خودش رو نکرده و اون صنعت بازی‌های غیر متمرکزی که بهتون گفتم یه چیزیه که پتانسیل این رو داره که قیمتش رو حتی به بین 40 تا 50 دلار برسه. اینکه آیا سویی به 40 یا 50 دلار میرسه یا نه سوال خیلی مهمی که ما باید ببینیم که توی اتفاقهایی که توی چند ماه پیش روی سال 2025 براش میفته چجوری میشه کلا. و درباره این موضوع ما میریم به سراغ یکی از پست هایی که یکی از بنیانگذاران سویی همین تازگی‌ها منتشر کرده از برنامه هایی که سویی برای سال 2025 دنبال میکنه توی شبکه ایکس که یک پرونده بزرگ و طولانیه، اما اگه بخوام فقط چند تا از نقاط کلیدیش رو اینجا براتون بگم، یکی از اون برنامه‌هاش برای سال 2025 ارائه دادن نسخه جدیدی از سیستمی که همین الان سویی داره به نام میستیسیتی که میتونه سرعت سویی رو حتی باز هم بیشتر افزایش بده. دومین مورد یک سیستمی هست به نام MEV که به معنای حل مسئله ارزش استخراج پذیری حد اکثری.
که مورد خیلی مهمیه این MEV، حتی بیشتر از اون چیزی که فکرش رو میکنه. به عنوان مثال طبق یک نظرسنجی که توسط توسعه دهندگان سولانا مطرح شده، یکی از بزرگترین مشکلاتی که سولانا همین الان داره باهاش دست و پنجه نرم میکنه همین MEV هستش که سوی اومده این مشکل رو برطرف کنه و این میتونه باعث شه که خیلی از طرفداران سولانا بخوان که به سمت سوی حرکت کنه. یکی دیگه از این پلن هایی که بنیانگذار سوی اومده و منتشر کرده راه اندازی سیستم ولروس هستش که یک پروژه‌ای رو اومدن به نام پروژه سیل توش راه اندازی کردن که این امکان رو فراهم میکنه که یک سری پروتکل ها رو توش راه اندازی کنن برای سوی که میتونه به یه سری امکانات ختم بشه، مثل ذخیره سازی غیر متمرکز، یعنی مثل همین حالتهای ابرهای ذخیره سازی یا پروژه های استریمی کردن غیر متمرکز. خیلی جالبه. و مورد بعدی هم یه سری امکانات خوب هوش مصنوعی هستش که بهش ارائه میشه. و یکی دیگه از مهمترین پروژه هایی که این آقای هم بنیانگذار اومده بهش اشاره کرده که انقدر این پروژه بزرگه که به نوعی بهش میگن اسب پیشروی سویی برای جذب سرمایه کلان برای سیکل جدید، همین سیستم گیمینگی هستش که سویی میخواد بیاد تو سال 2025 اجرا کنه و همین امسال میخواد 70 تا بازی هم برای این پلتفرم کنسولی که میخواد به صورت فیزیکی ارائه کنه سویی ارائه کنه. و پلنی که براش هم دارن این هستش که تا سال 2027 کلی از تولید کننده های بازی بخوان براش بازی درست کنن و تا سال 2030 دیگه اصلا همه بازیکنای بازی ها بخوان بیان سمت کریپتوکارنسی که یک هدف خیلی بزرگمنشانه هست دیگه. ولی به هر حال اینجا میشه که ما میخوایم برسیم به بحث چالش هایی که میتونه حالا سویی باشون مواجه بشه. یکی از اون چالش ها این مدل مرکزیت گرایی هستش که سویی توی سیستم فنی خودش داره. اون هم این هستش که سویی چون که میخواد که بیاد و یه سرعت بالایی رو ارائه کنه که خب میدونیم که سرعت سویی نسبت به بقیه کریپتوکارنسی ها به شدت بالاتره و برای این مجبور شده که از یک سیستم حالت متمرکزی استفاده کنه که بخواد که سرعتش رو بالا ببره، که این شاید به مذاق یه سری از نهنگ ها زیاد خوش نیاد. مورد بعدی این هستش که یک مدیر عامل خیلی خلاق و خبره‌ای به اسم همین آقای کوین اومده و این رو باید ببینیم که آیا این تیم که تونسته تا همین الان توجه نهنگ ها رو به خودش جمع کنه میتونه توی این بازار چالشی کریپتوکارنسی با بقیه کوین ها رقابت کنه. چون میدونیم که الان این حالت خطای بازی های احساسی و این ایجاد کردن بازی های فوموتور خیلی مهم شده. مثلا نمونهش همین میم کوینی هستش که ترامپ رو انداخته، یا این نیاز به پیشگامی که با وجود تکنولوژی های هوش مصنوعی توی کریپتوکارنسی ها مطرحه. مورد بعدی از این ریسک ها این هستش که آیا این پروژه بازی که داره سویی راه میندازه میتونه واقعا به عنوان یکی از اون مسیرهای رشد اصلی سویی خیلی خوب پیش بره و موفقیت آمیز باشه؟ آخه اگه این اتفاق نیفته شاید یه جورایی ناجور باشه و باعث شه که اون پروژه‌ای که این همه براش مانور دادن به ضرر خود سویی تموم بشه اگه موفق نشه و اون موفقیت لازم رو به دست نیاره. چون یه جورایی ما میدونیم که این ارزها زیر ذره‌بین کلا افراد بازار هستن دیگه و چون این پروژه خیلی پروژه ریسکی هست این ترس و نگرانی ها رو به وجود میاره. خب اما با همه این مواردی که تا اینجای کار براتون توضیح دادم بیایم بگیم که سویی آیا میتونه موفق باشه یا نه. با این همه سویی یکی از اون معتبرترین دارایی‌هایی هستش که هر کسی دوست داره که ازش داشته باشه و به عنوان یک نمونه کریپتویی خیلی خوب و موفق که اون شرایط تکنولوژی‌های جدید رو داره، مستعد رشد هستش و خودش رو ثابت کرده میتونه که باشه و اینها اونو تبدیلش میکنن به یکی از اون معدود گزینه‌هایی که ممکنه توی این چرخه به یک عرضه زیادی دسترسی پیدا کنه. به هر حال مرکزیت گراییش باعث شده که به سرعت بالایی دسترسی پیدا کنه و بیاد رقیب جدی سولانا بشه. و یه مزیت دیگه‌ای که داره این هستش که جزو یکی از کریپتوکارنسی های اصلی آمریکا هست و اینکه خب ما میدونیم که سویی از شرکت فیسبوک اون اول به وجود اومده که همین میتونه روی شهرتش خیلی موثر باشه و یکی از پسران ترامپ هم سویی نگه میده. و واقعیت اینه که فقط یه چالش جدی واقعا پیش روی سویی هست و اون هم همین بازی‌های غیر متمرکزی هستش که داره روش مانور میده که اگه شما این رو بگیری کنار این که سویی یک کریپتویی هستش که حسابی قیمتش پامپ شده و افزایش قیمت داشته، این دوتا کنار هم دیگه هستش که
ریسک این پروژه بازی ها رو برای سوئی زیاد میکنه، یعنی از جهت ریسک این کار رو ریسکی میکنه براش. و ما همچنان تو بین همه کریپتوهای دیگه خیلی هیجان زده هستیم که ببینیم که سوئی میخواد که چی بشه. حالا یه موضوع مهم دیگر رو بهتون بگم. تو همین ویدیویی که الان رو صفحه بهتون نشون میده ما اومدیم و بهترین ارزهای دیجیتال بازار رو با دلیل و مدرک انتخاب کردیم و هم از نظر زیرساخت و هم از نظر تکنیکال بررسیش کردیم تا بتونی انتخاب بهتری داشته باشی و سردرگم نشی که الان چه ارزی بخریم، بتونیم بیشتر روش سود بکنیم. هیچ 100% تو بازار نیست، اما همیشه باید دنبال بهترینا باشیم. دمت گرم باشه همراه ما بودی، کار درسته